This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. تعجب. چه شبی؟ چه شبی؟ عجب شبی. عجب شبی. تمرین 23. بشنوید و تکرار کنید. چه روزی. چه روزی. عجب روزی. عجب روزی. چه روز خوبی. چه روز خوبی. به به، عجب روز خوبی. به به، عجب روز خوبی. به به، چه خانه تمیز زیبایی. به به، چه خانه تمیز زیبایی. چه پنجره زشت و کهنه‌ای. چه پنجره زشت و کهنه‌ای. عجب شب سردی است. عجب شب سردی است. عجب شب سردیه. عجب شب سردیه. چه معلم خوبی. چه معلم خوبی. چه خانه هایی. چه خانه هایی. چه لیموهای شیرینی. چه لیموهای شیرینی.